مشهورترین و پربازدیدترین مکانهای سیدنی کجاها است؟ اگر قصد سفر و یا مهاجرت به این شهر داری و یا میخوایی بیشتر در مورد سیدنی استرالیا معلومات داشته باشی، پس حتما به این پادکست گوش بده. در اپیزود اول استرالیا سرزمین از زیبایی ها و معجزه ها درباره این قاره جذاب و منحصر به فرد، در اپیزود دوم در مورد شهر سیدنی به طور کلی صحبت کردم. حالا در اپیزود سوم 40 تا از مکانهای مشهور و پربازدید سیدنی را به شما معرفی میگیرم. تا آخر این پادکست با ما همراه باشید. سیدنی اپرا هاوس یکی از نمادهای برجسته سیدنی که هر ساله میلیون ها نفر را از سر تا سر جهان جلب می کند. طراحی فوق‌العاده این ساختمان و موقعیتش در کنار خلیج سیدنی باعث شده تا یک مکان هنری و گردشگری بی‌نظیر باشد. سیدنی هاربر بریج، پل مشهور سیدنی که ارتفاع و زیبایی آن باعث شده تا گردشگران و علاقمندان به ماجراجویی به اینجا مراجعه کنند. امکانات برگزاری تورهای پیاده‌روی و اسکله‌های قایق نیز در این محله موجب افزایش تعداد بازدید کنندگان می شود. ترونگا زو، یکی از معروفترین باغوش‌های جهان با چشمانداز فوق‌العاده به خلیج سیدنی، این مکان با نگهداری از حیوانات خاص و برگزاری فعالیت‌های آموزشی جذب افراد مختلف از جمله خانواده‌ها و گردشگران می شود. Museum of Contemporary Art Australia، مرکز برای هنرهای معاصر و نمایشگاه‌های هنری جذاب در قلب شهر. تنوع آثار هنری و فعالیت‌های فرهنگی این موزه باعث شده تا به عنوان یک مقصد مهم فرهنگی در سیدنی تلقی شود. رویال باتانیک گاردن، یک فضای سبز آرامش بخش در مرکز شهر که با گیاهان استوایی و مناظر زیبا از لحاظ طبیعی جلب کننده است. این باغ با تعداد زیاد گونه‌های گیاهی و برگزاری رویدادهای فصلی محل برای علاقمندان طبیعت و گلها است. بوندی بیچ، یکی از معروفترین سواحل جهان که با موج‌های مطرح برای سرفینگ و فضای زنده‌وار خود گردشگران و علاقمندان به فعالیت‌های دریایی را به خود جلب می‌کند. The Rocks، یک منطقه تاریخی با خیابان‌های خیال‌انگیز و بازارهای محلی، معماری قدیمی، رستوران‌ها، فروشگاه‌های متنوع، این منطقه را به یک مقصد جذاب برای گردشگران تبدیل کرده است. Australian Science Museum، با بیش از نیم قرن تاریخ، این موزه به نمایشگاه‌ها و نمونه‌های از جانوران و فرهنگ علوم طبیعی استرالیا اختصاص داده شده است و با هدف آموزش و ترویج علم به بازدید کنندگان خدمت می‌کند. کینگز کراس، محله با شب زنده‌داری فراوان و رستوران‌ها، کافه‌ها و کلوب‌های شهری که شبانه روز پر از حرکت و جذابیت است. کینگزفورد اسمیت اینترنشنال ایرپورت، ورودی اصلی برای گردشگرانی که به سیدنی می‌آیند با تعداد زیاد پروازهای داخلی و بین المللی که اینجا عبور می‌کنند. آرت گالری آف نیو ساوت ویلز، یکی از بزرگترین موزه‌های هنری در استرالیا که آثار هنرمندان برجسته جهانی و استرالیایی را به نمایش می‌گذارد. ویکتوریا پارک، یک فضای سبز، زیبا و آرام در قلب شهر که برای پیاده‌روی، ورزش و استراحت جذابیت دارد. لونا پارک سیدنی، یک پارک تفریحی باز در کنار آب شهر سیدنی با بازی‌های سرگرم کننده و چرخه‌های بزرگ. چاینا تاون، یک محله چینی پر انرژی با رستوران‌ها، فروشگاه‌ها و جشنواره‌های مرتبط با فرهنگ چینی. Justice and Police Museum، موزه تاریخی که به تاریخچه دادگاه و پلیس در استرالیا می‌پردازد و بازدید کنندگان را به دنیای قانون و انصاف می‌کشاند.
Sea Life Sydney Aquarium. یک تجربه فراگیر از زندگی در زیر آب با نمایشگاه‌های از انواع مختلف ماهیان و جانوران زیرآبی. سیدنی تاور، یک برج آیکونیک که از قله آن می توان منظره شهر و اطراف را به نظر بینندگان نشان داد. جولونونگ نشنل پارک، یک پارک طبیعی با مناظر دیدنی و مسیرهای پیاده‌روی زیبا که از اینجا می توان به شهر نیز نگاه داشت. منلی بیچ، ساحل زیبا با موجهای مناسب برای سرفینگ و یک زندگی شهری پویا و گرمابی. پیدیز مارکتس، بازارهای بزرگ در قلب شهر که انواع کالاها را از لباس و گردشگری تا میوه و سبزیجات ارائه می دهد. بلو ماونتینز نشنل پارک، یک منطقه طبیعی دیدنی با چشماندازهای فوق‌العاده و مسیرهای پیاده‌روی خیره کننده. Australian Museum of National History، موزه‌ای که به نمایشگاه‌ها و اطلاعات مرتبط با تاریخ طبیعی و جانوران استرالیا می‌پردازد. Golden Age Cinema and Bar، یک تجربه فرهنگی جذاب با تماشای فیلم در یک سینمای با شخصیت تاریخی. Government House New South Wales، یکی از بناهای تاریخی شهر که دارای باغ‌های زیبا و با تاریخچه مهم است. کوجی بیچ، یک ساحل دیگر با شنهای سفید و فضای آرام برای استراحت و ورزش در آب. Museum of Contemporary Art، یک مرکز هنری با آثار معاصر هنرمندان استرالیایی و جهان. Police and Fire Museum، یک موزه جالب که به تاریخچه پلیس و آتش نشانی در استرالیا می پردازد. سنتینیل پارک، یک فضای سبز بزرگ با امکانات ورزشی و فعالیت‌های خارجی. برونت بیچ، یک ساحل زیبا، آرام و با امکانات خوب برای پیاده‌روی و شنا. کاریج ورکس، یک مرکز هنری فرهنگی با اجرای نمایش‌ها، نمایشگاه‌ها و فعالیت‌های هنری. کپیتال تئاتر، یک تئاتر تاریخی با نمایش‌های بزرگ و تئاترهای میوزیکال. ویکتوریا آلبرت گالری، یک فضای هنری که آثار هنرمندان معاصر را نمایش می‌گذارد. The Grounds of Alexandria، یک فضای گلخانه‌ای و کافه طراحی شده به سبک هپ استر. استیت تئاتر، یک سالن تئاتر با معماری شگفت‌انگیز که میزبان نمایش‌های هنری و تئاتری متنوع است. National Museum of Australia، موزه‌ای که به نمایشگاه‌ها و موارد تاریخی و فرهنگی استرالیا می‌پردازد. لانگلاین سیدنی، یک پارک تفریحی که بازی‌های پرهیجان و مسابقات سرگرم کننده، تفریحی و جذاب را فراهم می‌کند. نورث هید، یک نقطه دید زیبا با چشماندازهای فوق‌العاده از ساحل و دریا. گورنمنت هاوس ساوث، یک بنای تاریخی که از زاویه دید فرهنگی و معماری جذابیت دارد. تلگراف میوزیم استرالیا، موزه‌ای که به تاریخچه ارتباطات و تلگراف در استرالیا می‌پردازد. همیلتون هوم بریج، یک پل معماری زیبا که اتصال بین ناحیه شمال و جنوب سیدنی را فراهم می‌کند. از شنوندگان پادکست ما برای گوش دادن به این اپیزود پادکست تشکر می‌کنیم و می‌خواهیم در اپیزودهای بعدی به بررسی‌های مختلف پرداخته و داستان‌های جذاب را برایتان تعریف کنیم.